عملیات والفجر مقدماتی. دشمن بعثی با تمام قوا و به کمک 3 کانال بزرگ و میادین مین بیشمار قصد مقابله با پیشروی رزمندگان اسلام به فرماندهی شهید محمود ثابت‌نیا و شهید علیرضا بنکدار را دارد. قسمت 10، شب آبی. دشت فکه، بهمن 61، 4مین روز محاصره. چی شده؟ باد آوردش. دستی که نتونسته سربندشو نگه داره یا قطع شده یا صاحبش آسمونی شده. میخوای چیکار کنی؟ باید پیداش کنیم. تو این تاریکی؟ تو میدون مین؟ بچه ها تو کانال منتظرن. شاید تشنش باشه. 2 ساعت داریم سینه خیز میریم. فقط یه نصف قمقمه ها پیدا کردیم. وقت نداریم. 3 ساعت دیگه هوا روشن میشه. این یه نشونه است. پیداش میکنم. باید هر کاری از دستم برمیاد براش بکنم. هرچی شما بگی من انجام میدم، ولی تو ادامه بده. من سریع بهت میرسم. یه خورده این اطرافو میگردم. باشه چشم. شما همیشه بهترین تصمیمو میگیری. باید این آبو برسونیم. کاشاب بیشتری پیدا کنیم. وقتی باهات خداحافظی میکنم انگار دیگه نمیبینم تو. من نمیخوام که نبینمت. میخوام لحظه شهادت کنار تو باشم. ما باید برگردیم و برمیگردیم. لبای تشنه بچه های کمیل منتظرن. هرچند این دشت پر از کمیله. یکی از اونا سربندش پیش منه. اگه دیدی بادونو با خودش آورد پیش تو، یعنی منم آسمونی شدم. دستای قوی تو خالی بر نمیگرده. چه منو هیچ کس نخوابونده. اگه بتونی یکم حرکتش بدی میپذیرم مربیت بشم و همیشه پیشم باشی. آخه چطوری ممکنه؟ چی کار کردی اینقدر مچت قوی شده؟ وقتی کسی ازم کمک خواست دستشو رد نکردم. پس دست منم رد نمی کنی؟ هرگز. ولی باید قول بدی تو هم یه لحظه از کمک به مردم دریغ نکنی. قول میدم که دستم بگیر.
بالاخره رسیدید. چند روز اینجایی؟ فکر کنم 3-4 روز. چی؟ اگه میخوای منو ببری پام اونجاست، یادت نره بیاریش. برادر، عقب نمیرم که تو رو با خودم ببرم. بچه ها تو کانال گیر کردن، مادام دنبال آب و مهمت. گلوم بعض تشنگی بدجوری داره میسوزه. اگه ممکنه یه ذره آب بهم بده، اگه اضافه داری، نه از سهم بچه های کانال. خیلی شرمندتم. تنها چیزی که دارم همین یه جوره آبه. به امید دیدار. سلام منو به آقا برسون، بگو این بچه ها تشنه‌شونه. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا و هو العزیز الغفور. آن کس که مرگ و حیات را آفرید تا شما را بیازماید که کدام یک از شما بهتر عمل میکنید و او شکست ناپذیر و بخشنده است. چند شبه که تو کانال گیر کردیم، نه آب داریم، نه غذا، نه مهمات. نمیتونیم بریم جلو، نمیتونیم برگردیم آخر. بهتون قول میدم امشب با دست پر بیاد. یکم دیگه تحمل کنید، انشالله شرمنده تون نمیشه. همه با هم بگیم یا ابوالفضل، یا ابوالفضل، یا ابوالفضل. خدا کنه تو شام باشی، بچه ها تشنن. شرمنده برادر. دشمنت شرمنده، خیلی تشنم نیست برادر. ابراهیم محسن جان چی شدی؟ قمقمه رو زده، پر آب بود.
فامیل بچه کانال به اون بود. من ازش نخوردم. میدونم، حرف نزن، آروم باش. خوشحالم تو بغل تو میرم. ابراهیم تشنه میرم. صاحب اون سربند رو پیدا کردی؟ پیداش کردم. تشنه نرم. نه چرا آب نمیخوری؟ مگه همیشه اینای قرآن رو برام نمیخوندی که لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون و ما تنفقوا من شیء. هرگز به حقیقت نیکی به طور کامل نمیرسید تا از آنچه دوست دارید انفاق کنید. من احتیاجی به آب ندارم. از روی آقا ابوالفضل خجالت میکشم. سهم من واسه بچه ها. چی کار داری با من میکنی؟ یکم آب بخور دیگه. دوست ندارم ازت نه بشنوم. چقدر دستت قوی شده؟ من که دستم رو حس نمی کنم. مگه تو میگی قویه؟ داره دیر میشه بچه من. حرکت کن. بچه ها تشنن. چند تا فشنگی رو آوردم. با همینا میتونیم کانال رو نگه داریم تا کمک برسه. خداحافظ برادر. اینجاست. منم برادر. ابراهیمم. تشنمه. آب داری؟ دارم. کجایی؟ نمیدونم کجا. خیلی تشنمه. برادر به منم یکم آب بده. جایی برادر، آب آوردم. شما کجایی؟ تشنمه. آب میخوام. خیلی تشنم. برادر من یکم آب میخوام. تشنم. آب میخوام. شاید خیالاتی شدم. خدایا چی کار کنم؟ آب تشنمه.
شرمندگی. آخه چجوری برگردم؟ یا اول فصل مددی. محسن جان، خدا رو شکر زنده. خدای من، این قمقمه های آب اینا رو تو جمع کردی؟ خودت هم نخوردی؟ دست تو محسن جان بده به من. بالاخره تونستم دست تو بخوابونم. برگردیم کانال، بچه ها تشنه. برگردیم. بازم میخوردتی محسن جان. هر 3 مجروح یه قمقمه، هر 6 نفر سالم هم یه قمقمه. کنسروان به مجروحین میرسه. میخوای منو بکشی؟ مگه اسیر رو میکشن؟ حالا که همگی تصمیم گرفتیم اینجا بمونیم تا بتونیم مجروحا رو به عقب برگردونیم، باید آب و مهمات و هر چیز خوردنی که تو کانال هست رو جیره بندی کنیم. این قمقمه ها مربوط به همرزمان شهید ماست. خیلی هاشون با لب تشنه شهید شدن. برادرم، شرمنده همتونم. ابراهیم جان، سهمیه آب منو بده به مجروحا. منم بدنم سالمه، نیاز به آب ندارم. بده به مجروحا، ایشالا نیروهای کمکی میرسن. منم نمیخوام. برادرای مجروح ما خیلی تشنه هستن. منم نمیخوام. منم نمیخوام. منم همینطور. منم همینطور. بکشش.
برگردید! اونا هنوز زندن! بگید تانکا بیان اینور! چیزیت که نشده. آخه اینجا اومدی چی کار؟ مال این بری یا اون بر؟ فهمیدم مال خودمونی. مگه نگفتی دیگه کفتر بازی نمی کنی؟ سلام آقا ابراهیم. چشم همین الان اومدم بالا. علی جان، همسایه ها معذب میشن. خانوما میخوان بیان تو حیاتشون رخت بند کنن. کار دارن، نمیتونن راحت باشن. درسته، حق با توه. عادت دیگه. من سرم کفترامه، ولی خب اگه شما میگی چشم. هرچی شما بگی. حالا چرا انقدر هول شدی؟ مامانت گفت بالایی، فکر کردم اومدی درس بخونی. آخه نگاه کن اونو، از همه بالاتر میره. این آخرین باره که با اونم. بذار حسابی کیف کنم. چی بگم والا؟ برو. دمت گرم. جونم برید رو هوا. جونم برو بالاتر. برید بالا ببینم. دمتون گرم. جون من ببین چقدر خوشگله. حرف نداره. باید جلدش کنم. میدونم که دوست داری این کفتر خوشگل و مال خودت کنی، اما گذشتن از لذت‌های این دنیا خیلی لذت بخش داره. اگه میخوای دوستیمون پایدار باشه باید قول بدی که دیگه کفتر بازی نمی کنی. چی شد؟ چرا معطلی؟ دوستی با من یا کفتر بازی؟ این چه حرفیه؟ معلومه که تو. خب قول بده، یه قول مردونه. باشه، قول میدم دیگه دست به هیچ کفتری نزنم. کفتربازی بی کفتربازی. خوبه. حالا میریم نهار مهمون من جلو کبابی سید. تو امرون بالا. باید یه کاری برام بکنی. بیسیم ما قطعه. هیچ راه ارتباطی با قرارگاه نداریم. دوست من علی اونجاست.
باید بفهمه ما هنوز اینجا زنده ایم، آب و غذا و مهمات نداریم. میفهمی چی میگم؟ میبینی؟ اینجا خطرناکه، برای تو هم مناسب نیست. آب و غذا هم نداریم که بهت بدم. فقط یه مشکل بزرگ وجود داره، اینکه علی یه قولی به من داده که امیدوارم با دیدن تو قولشو بشکنه. برو از طرف من به بچه ها بگو زنده ایم، بگو کمیل زنده است، بگو فرزندان امام تشنه‌اند ولی به عشق ولایت سیرابند. نزنش بیرحم. چند تا فشنگ بیشتر برام نمونده. نباید اشتباه کنم. یا مهدی کمکم کن. از کانال بی سیم زدن! از کانال بی سیم زدن! باتری بی سیممون تموم شده، ولی خب خدا رو شکر زنده است. یه لحظه صدا اومد قطع شد. از ابراهیم نگفت؟ سلام ما رو به امام برسونید. از قول رزمنده های کمیل به امام بگید همونطور که فرموده بودید ما کم نذاشتیم و تا آخرین نفس جنگیدیم. کماندوهای بحثی به بالای کانال رسیدن. بچه ها هنوز مقاومت میکنن. باتری بی سیم تموم شد. ما رو دعا کنید. ما ایستادیم. تو معاصره کاری از دست کسی بر نمیاد. جنگیدن تو رمل‌های شمال غرب خوزستان شرایط خاصی داره. این عملیات از همون اولم خوب پیش نرفت. شرایط هر لحظه سخت و سخت‌تر شد. بچه‌ها برای عقب نشینی و رفتن به کانال اول و بعد رسیدن به نیروهای خودی باید 400 متر سینه‌خیز تو میدون مین و سیم خاردارا طی می‌کردن. و اگه میتونستن از انفجار مین‌ها و آتش 4 لولا و تیرباران نجات پیدا می‌کردن، اون وقت تازه می‌رسیدن به کانال اول. حاج احمد، اونا هنوز زندن. باید یه راهی برای نجاتشون پیدا کنیم. علی جان، از کانال اول تا تپه‌های دوقلو 700 متره و این مسیرم باید سینه‌خیز طی می‌کردن. تا پشت تپه‌های دوقلو هم 200 متر راهه. میخوام بگم بچه‌ها با رسیدن به تپه‌های دوقلو میتونن نجات پیدا کنن. طی این مسیرم از کسایی برمیاد که چالاک و سرحال باشن، نه کسایی که 4 روز نه آب خوردن نه غذا و نتونستن خوب بخوابن. اونا چند روز کنار بدنهای مجروح همرزماشون بودن. خودت میدونی چی میگم. ولی حاجی، همنامت ابراهیم اونجاست. اون شرایط سخت‌تر از این هم گذرونده. هیچ نشونه ای از شهادت اون و بقیه نیست. احساساتتو درک میکنم. ما هم حال تو رو داریم. اون نامردا به هر جنبنده‌ای که توی کانال بوده شلیک کردن. حاجی چرا اینجوری شد؟
چرا دستور عقب نشینی صادر شد؟ ستون پنجم. ستون پنجم؟ بله، خیانت. همه چی داشت خوب پیش میرفت. اعلام شده بود سنگرهای کمین دشمن خالیه و اونا فرار کردن. خب فرار نکرده بودن؟ خب واقعیت چیز دیگه ای بود. بیا تو برای فرمانده‌های دشمن باور نمی‌کردند که نیروهای ما تونسته باشن با عبور از این موانع سخت به کانال سوم برسن. چند سنگر بحثی ها باقی مونده بود تا خاکریزای به شکل دشمن که خط آخر محسوب میشد فرو برسد. آخرین دیژ دفاعی دشمن. برادر ثابت‌نیا با ما تماس گرفت و پرسید گردان مالک کجاست؟ چرا نمیای؟ برادر حاجی پور از اون طرف بیسیم گفت ظاهراً محور تیپ ولیعهد زودتر از شما باز شده. مالکو فرستادم که از سمت چپ شما جلو بیاد. عقب نشینی نکنید، برید جلو. برادرها چرا دارید بر میکردید؟ دران عقب نشینی میکنن. نفوذیاشون با دستورای انحرافی باعث شدن بچه ها دچار سردرگمی نگردید عقب. چی کار دارید میکنید؟ این یه حیله است. چی کار دارید میکنید؟ الان آتیش میریزن رومون. برید تو کانال. عقب نشینی کنید. این یه طلب. خبرهای پراکنده و مختلفی از گیر افتادن دوران کمه که محاصره بحثی باشد و بالاخره مجبور شدیم با توجه به اوضاع پیش اومده توقف عملیات و دستور عقب نشینی رو صادر کنیم. ثابت‌نیا فرمانده گردان کمه به هر دری زد تا راهی برای نجات نیروهاش پیدا کنیم. قرارگاه فرماندهی اطلاعات دقیقی از آخرین وضعیت بچه‌ها نداشت. بالاخره عملیات متوقف شد و لشکر 27 بدون کمیلش به عقب برگشت.
خلاصه علی جان، اینا اتفاقاتی بود که تو این مدت از سر گذروندیم. امروز صبح خبردار شدیم محمود ثابت‌نیا شهید شده. چند ماه قبل احمد برادرش تو حوالی خرمشهر شهید شد. ابراهیم اونجاست. من مطمئنم. هیچ نشونی از اون به دست ما نرسیده جز این که دیدن که انتهای کانال ابراهیم. نه، اونا چیزی ندیدن. اونا فقط دود و آتیش دیدن. غیر از اینه؟ هیچ نشونه‌ای هم از زنده بودن ابراهیم عادی نیست. نمیخوای به این پرنده کمک کنی؟ نمیتونم بهش دست بزنم. چرا؟ به ابراهیم قول دادم که به پرنده ها دست نزنم. چرا همچین قولی دادی؟ صبح تا شب کارم شده بود کفتربازی. نه درسی، نه کاری. معتاد پرنده و پشتک زدن اونا تو آسمون شده بودم. عشق این بودم که یه پرنده رو از توی آسمون بیارم تو قفس قاطی پرنده های خودم. این برام شده بود یه موفقیت. تا اینکه ابراهیم از هم قول گرفت. اون منو از یه دنیای کوچیک وارد یه جهان بزرگتر کرد. کم کم فهمیدم باید خودم بپرم. ابراهیم پامو کشید به زورخونه، کشتی، کار، مسجد، نماز جماعت. چه روزای خوبی. بعدش هم که اینجا. زخمی شده، رو گردنش هم خونی شده، ولی خونش تازه نیست. چه کاری از ما ساخته است؟ ما باید چی کار کنیم حاج احمد؟ علی جان، برادر ثابت‌نیا و معاونش برادر بنکدار به شهادت رسیدن. خوشا به سعادتشون. امشب بچه‌های توپخونه ارتش خاکریزای دشمن رو زیر آتیش میگیرن و گردان حنظله و چند گردان دیگه حرکتشون رو آغاز میکنن. من دوست دارم باشون برم. ما باید اینجا بقیه بچه‌های لشکر رو آماده کنیم. بعدش چی حاجی؟ منافقین و بسیار باید تاوان سختی بدن. حاجی کی میریم جلو؟ نیاز به یه مقدار زمان داریم، ولی خب خیلی بهشون ضربه زدن. کلی از تجهیزات زرعیشون نابود شد. بچه‌ای توی کانال چی میشن؟ باید برگردیم عقب. نمیشه بیشتر از این جلو رفت. بچه من ابراهیم اونجاست. این دشت پر از ابراهیمه، مگه نه؟ بله درسته. این دشت پر از ابراهیمه. بعثیا به روز 22 بهمن خیلی حساسن. باید مراقب ابراهیم های زنده باشیم. الان هر چی مهمات دارن میریزن رو سر بچه ها. اگه الان ابراهیم اینجا بود میگفت دنبال من نگرد. اون کبوترم میخواست همینو بگه. عجله کن، باید برگردیم. شاید بعثیا قصد پیشروی دارن. اگه برسن تو کانال چی؟ ولی نه، چون موانعی که به وجود آوردن جلوی پیشروی خودشون هم میگیره.